سلام دوستان، امروز میخوام تولید مایع شیشه پاکن رو به شما آموزش بدم. با مواد اولیه‌ای که شما در دسترس دارید میتونید یک شیشه پاکن خوب برای خودرو یا داخل منزل تهیه کنید. لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و ویدیو رو تا انتها دنبال کنید. در خدمت شما هستم. خب بریم شروع کنیم. اول نیم لیتر آب تهیه میکنیم. ترجیحاً آب مقطر اگر باشه بهتره. بعد باید از یک مایع ظرفشویی که من اینجا آماده کردم استفاده کنیم. تقریبا 7 سی سی میخواد. حالا این مایع چون غلیظ بوده من یه مقدار آب قاطی کردم، ولی شما 7 سی سی مایع درجه یک، مایع ظرفشویی درجه یک نیازمندید که اینو داخل مواد بریزید و بتونید استفاده کنید. حتما از مایع های که با رنگ محلولتون همرنگ باشن استفاده کنین بهتره، که رنگ که قاطی میکنین رنگ مایع دو رنگه نشه، یعنی یک رنگ قشنگ و ثابتی در بیاد. اگرم که احتیاج ندارین که رنگ بریزین داخلش که مشکلی نداره، میتونین همینو استفاده کنین. ولی ترجیحاً ما از رنگ آبی یا رنگ استفاده میکنیم برای اینکه یه زمانی به جای آب بچه ها نخورن و خودمون تشخیص بدیم که این محصول شیشه پاکن است. خب حالا مایع ظرفشویی رو میریزیم داخل آب مقطر یا آب معمولی، که بهتره گفتم آب مقطر باشه چون کمتر لک میکنه. خب مایع که ریخته شد، حالا احتیاج داریم که به آبمون پروپیلین گلیکول استفاده کنیم که یک نوع ضد یخ هست که تو ماشین هم استفاده میشه. از این تقریبا 20 سی سی ما میریزیم که محلولمون یخ نزنه. اگر این محلول رو نداشتید میتونید از الکل 70 یا 96% استفاده کنید که اونم کاربرد داره. اگر نداشتید میتونید از سرکه سفید استفاده کنید، اینم همون کاربرد رو داره. هر کدوم از این مواد رو اگر ما استفاده میکنیم بابت اینه که شیشه پاکنمون یخ نزنه و بتونه تو هوای یخبندان هم استفاده بشه. البته اگر دما پایین تر از -4 درجه برسه بهتره که مواد رو بیشتر بریزیم. حالا من پروپیل گلیکول رو 20 سی سی استفاده میکنم که برای کار ما تو این هوا جواب میده. گفتم که اگرم پروپیل گلیکول نداشتین میتونین از الکل استفاده کنین. الکل هم همین مقداری که 20 سی سی کافیه برای کارمون. اگر هم دما پایین تر از -4 درجه بود که درصد الکل رو 2 برابر میکنیم تا یخ نزنه محلول ما. خب حالا کمی رنگ آبی هم آماده میکنیم که هم رنگ محلولمون هم هست و رنگ بگیره و قابل تشخیص باشه. خوب محلول رو هم میزنیم تا اینم مخلوط بشه. لطفاً دکمه سابسکرایب رو فراموش نکنید بزنید و زنگوله رو بزنید
تا ویدیوی بعدی منو از دست ندید. در ویدیوی بعدی آموزش درست کردن رنگ شوینده رو هم بهتون آموزش میدم.